در مورد هوشیاری در مقابل دشمن باز در اوج. اینم باز از نهج البلاغه من یه جمله عرض کنم. فرماید که والله لا اکون کذب تنام علی طول لدم. من آدمی نیستم، خلاصه معناش اینه، من آدمی نیستم که با لالایی دشمن خوابم ببره. خیلیا با لبخند دشمن خاطرشون جمع میشه که دیگه خطری نیست. اگر دشمن لالایی بده خوابشون ببره. امیرالمومنین فرماید که و من نام لم ینم عنه. اگر تو خوابت برد معلوم نیست دشمنم خوابش برده باشه، او بیداره. نوازش دشمن و لالایی دشمن موجب نمیشه من به خواب برم. یعنی این هوشیاری در مقابل دشمن در اوج.